چگونه کارها و مسئولیت‌های بزرگ را عملی سازیم؟ آیا تاکنون پیش آمده که مسئولیتی چنان بزرگ و سنگین داشته باشید که ندانید از کجا شروع کنید؟ اگر می‌خواهید بدانید که چطور می‌شود آن را سهل و آسان کرد، چشمان خود را ببندید و در ذهنتان آن کار را بسیار کوچک مجسم کنید و خود را ببینید که در حال انجام آن هستید. ناگهان متوجه خواهید شد که با کوچک کردن این تصاویر ترس و نگرانی شما برطرف می‌شود و احساس دیگری خواهید داشت. در حقیقت با تغییر دادن تصاویر ذهنی، طرز تلقی شما نسبت به آن تغییر کرده و به جای آنکه خود را ببازید، با رغبت آن را انجام خواهید داد. منظور از مطالب فوق ساده انگاشتن مسائل نیست، بلکه دقیقاً بیان مواردی است که در ذهنتان وجود دارد. برداشت شما از هر کاری حدود سختی آن را تعیین می‌کند. بنابراین اگر کار بزرگ و پرمسئولیتی را شروع می‌کنید، آن را آنقدر در ضمیر خود کوچک و حقیر پندارید تا جرأت و شهامت انجام دادن آن را به دست آورید. بنابراین همین حالا می توانید به انجام دادن کاری اقدام کنید که در گذشته تصور می کردید از عهده آن بر نمی آیید. چگونه از مشکلات زندگی فاصله بگیریم؟ اگر دوست دارید از مشکلات و مسائل زندگی خود دور شوید، فقط کافی است آن را از ذهن خود دور کنید. همانطوری که قبلا گفته شد، رفتار ما ناشی از تصورات ذهنی ماست. آیا می‌دانید چرا بعضی افراد همیشه غمگین هستند؟ برای آنکه تمام تجربیات مثبت زندگی خود را از ذهن خود دور می‌کنند. تمرین عملی: چشمان خود را ببندید و به یک واقعه مثبت و یا منفی که در چند روز پیش با آن مواجه بوده اید فکر کنید. اکنون این تجربه، تصویر، صدا یا احساس را در پشت سرتان قرار دهید و با فشار بر آن فاصله اش را از ذهنتان دور کنید، به طوری که آن را از فاصله بسیار زیاد کوچک و ناچیز ببینید. آیا هنوز احساس می کنید این واقعه چند روز پیش اتفاق افتاده و یا چند سال پیش با آن روبرو بوده اید؟ با اینکه آن رویداد در چند روز گذشته رخ داده، احساس خواهید کرد که در گذشته دور با آن روبرو بوده اید. مردم موفق همیشه مشکلات خود را در پشت سر قرار می دهند و نکات مثبت و پرتحرک زندگی را در مقابل خود می بینند و آن انگیزه‌ای می شود برای تلاشی بیشتر. تمرین عملی: چشمان خود را ببندید و یکی از خاطرات خوش دوران کودکیتان را به یاد آورید و زمان آن را هم دقیقاً مشخص کنید. آنگاه تصویر این خاطره را بزرگ و روشن در برابر خود مجسم کنید. به طور یقین احساس خواهید کرد که این خاطره متعلق به دوران کودکی نبوده، بلکه چند روز پیش اتفاق افتاده است. علت این که بعضی افراد همیشه افسرده و غمگین هستند، آن است که اغلب جنبه‌های مثبت زندگی خود را کوچک می‌شمارند و در فاصله دور از ذهن خود قرار می‌دهند. در صورتی که افراد سرزنده و بانشاد تجارب منفی را از خود دور می‌کنند و چیزهای مثبت را در برابر خود دارند. افراد منفی باف جنبه‌های منفی زندگی را روشن و واضح، بزرگ و تعیین کننده می‌پندارند و با آن پیوسته زندگی می‌کنند. چگونه دیدگاه خود را نسبت به آینده تغییر دهیم؟ تمرین عملی: آینده خود را در ذهن مجسم کنید. چه احساسی نسبت به آن دارید؟ سعی کنید تصاویر را روشن‌تر کنید. آیا نسبت به آینده خود امیدوارتر نشده اید؟ حالا همان تصویر را تیره و تار مشاهده کنید. احساس خواهید کرد که آینده خوبی در انتظارتان نیست. آن وقت به تدریج آن را روشن‌تر نگاه کنید. احساس شما هم به تدریج تغییر خواهد کرد. ملاحظه می‌کنید که احساسات شما در اختیار خودتان است. اضافه می‌کنیم وقتی نسبت به آینده خیش تصویر روشنی در ذهن داشته باشید، امکان تحقق بخشیدن به آن را نیز فراهم می‌کنید. بعضی‌ها با بزرگ کردن تصاویر مثبت و برخی دیگر با روشن‌تر کردن آن موجب افزایش چنین احساسی در خود می‌شوند. همچنین تغییر کیفیت صدا در عده‌ای
احساس مثبت را در آنان افزایش می‌دهد. اگر در شروع کاری در ضمیر خود صدایی می‌شنوید که می‌گوید تو نمی‌توانی این کار را انجام دهی، لحن صدا را عوض کنید و با تمرین تصاویری را که موجب افزایش احساسات مثبت در شما می‌شود بشناسید. مثلا اگر با بزرگ کردن تصاویر ذهنی خود به آینده امیدوار می‌شوید و شور و شوق در شما به وجود می‌آید، می‌توانید هر لحظه‌ای که بخواهید از آن استفاده کنید و رفتار خود را تغییر دهید. همین آزمایش را با روشن‌تر کردن تصاویر و تغییر کیفیت صدا انجام دهید و به احساس خود توجه کنید. با شناخت چنین تکنیکی بر افکار ذهن خود تسلط می‌یابید و می‌توانید آن را در جهت اهداف دلخواه خود تغییر دهید. هماهنگی جسم و روان. همونطوری که قبلا گفته شد، تغییرات فیزیولوژیکی با تصاویر ذهنی واکنش دو جانبه‌ای دارند. اگرچه تغییرات جسمانی برای تغییر حالت بسیار سریعتر از تجسمات ذهنی عمل می‌کند، اما اگر جسمی قوی و نیرومند داشته باشید، مشکلات را به دیده‌ای می‌نگرید که چندان سخت به نظر نرسند. پس مواظبت از بدن و حفظ سلامتی با تغذیه مناسب و ورزش شرط موفقیت است. زیرا بدن وسیله است که ما را در زندگی پیش می‌برد. اگر محکم و نیرومند باشد، در برخورد با مصائب و مشکلات بهتر می‌توانیم عمل کنیم. اگر در این کتاب بیشتر درباره مطالب روانی بحث می‌کنیم، دلیلش آن است که مطالب پیچیده‌تر بوده و به توضیح بیشتری نیاز دارد. نقش بدن در رفتار انسان کمتر از شرایط روحی نیست. برای حفظ سلامت بدن باید توجه داشته باشید که چه می‌خورید، چگونه می‌خورید و چقدر می‌خورید. زیرا داشتن یک برنامه غذایی متناسب با شرایط جسمی برای حفظ سلامت بدن بسیار اهمیت دارد. همچنین چگونگی غذا خوردن هم از اهمیت فراوانی برخوردار است. مثلا اگر غذا را نجویده فرو برید، از دستگاه گوارش خود کار بیشتری طلب کرده اید و در نتیجه مقداری از انرژی و امکانات موجود بدن خود را هدر داده اید. اگر سیگار میکشید و مواد قندی زیادی مصرف میکنید، اکسیژن مورد نیاز بدنتان از بین میرود، واکنش شیمیایی آن مختل میشود و در نتیجه حالات و رفتارتان تحت تأثیر آن قرار میگیرد. آیا تاکنون با افرادی برخورد کرده اید که با وجود پذیرفتن پیشنهاد شما تردید داشته باشید که آن کار را انجام دهند؟ زیرا ضمیر ناآگاه شما متوجه عدم تناسب جسم و روان آنها شده است. چنین اشخاصی حتی ممکن است با تکان دادن سر با این پیشنهاد مخالف باشند، ولی شفاهاً آن را قبول کنند. به عبارت ساده، بدن یک چیز را میگوید و زبان چیز دیگر را. این حالت را عدم تناسب و هماهنگی جسم و روان می‌نامند. توانایی نیرومندی زمانی حاصل می‌شود که جسم و روان در یک راستا قرار داشته باشند. اگر با چهره‌ای خمود سرتان را پایین بیاندازید و در حالی که نفس آرام و کوتاهی می‌کشید به مزایای موردی در زندگی خود بیاندیشید، احتمال بسیار کمی وجود دارد که بتوانید از آن بهره بگیرید. زیرا شرایط جسمانی شما مانع از بروز احساسات موفقیت آمیزتان می شود. اما اگر بدنتان را در جهت مثبت به حرکت درآورید، افکارتان مثبت خواهد بود. سریع‌ترین راه برای تغییر روحیه و حالت تغییرات فیزیولوژیکی است. بنابراین برای رسیدن به نتایج دلخواه باید مطمئن باشید که جسم خود را به موازات افکار خود تغییر دهید. تغییرات جسمانی مانند راه رفتن، صحبت کردن، حالت چهره، دیدن، نفس کشیدن و غیره در تغییر روحیه و تصاویر ذهنی انسان بسیار مؤثر است. برای آنکه شخص فیزیولوژی خود را به طور مناسبی به کار برد، می‌تواند اشخاص موفق را الگوی خود قرار دهد. به حرکاتشان از قبیل لحن صحبت کردن، طرز نشستن و برخاستن و غیره را تقلید کند. زیرا با تقلید فوق
دقیقاً همان پیام را به دستگاه اعصاب خود ارسال می‌کنند و در نتیجه شاهد همان رفتار خواهند بود و این می‌تواند تجربه بسیار لذت بخشی باشد. شما اگر نوار ویدیویی شخص مورد علاقه خود را ببینید و صدا و حرکات او را تقلید کنید، دستگاه اعصاب شما هم همان احساسات و پیام را به مغزتان ارسال می‌کند و این تجربه ارزنده است و دریچه‌های جدیدی برای حرکت به سوی موفقیت بر روی شما گشوده می‌شود. اکنون می‌توانید از کامپیوتر بدن خود یعنی مغز استفاده کرده و هر گونه پیام حاوی عشق، آرزو، اطمینان و موفقیت را به اعضای بدن خود منتقل کنید. زیرا قدرت و ابزار آن در دست شماست. پس با تصاویر ذهنی مثبت و مناسب و استفاده مطلوب از جسم خود در جهت شادمانی و موفقیت گام بردارید. از میان تغییرات جسمانی، وضعیت تنفس در درجه اول و مشاهدات شما و چگونگی آن در درجه دوم در وضعیت شما تأثیر دارد. آینده گریز ناپذیر. توانایی و مهارت برای انجام هر کار موقعی مفهوم دارد که انگیزه‌ای وجود داشته باشد. چه عاملی انسان را به تلاش وامی دارد؟ آینده‌ای که در هر صورت با آن روبروست. انسان برای آنکه از امکانات خود برای ساختن آینده‌ای روشن استفاده کند، باید دلیل و هدفی داشته باشد. وقتی در رابطه با توان فردی صحبت می‌کنیم، نمی‌توانیم دلیل انجام کاری را از توانایی برای انجام آن جدا کنیم. برای من این موضوع بسیار جالب است که چرا عده‌ای با اینکه بر افکار و احساسات خود مسلط هستند و امکاناتی نیز در اختیار دارند، از آنها بهره نمی‌گیرند و ترجیح می‌دهند شرایط یکنواختی داشته باشند. وقتی زندگی خود را با آنها مقایسه می‌کنیم، به این نتیجه می‌رسیم که اولین قدم برای تغییر زندگی، روش و چگونگی آن و دومین قدم داشتن یک هدف سرشار از انگیزه است. زیرا این تنها عاملی است که انسان را وادار می‌کند با اشتیاق از امکانات خود استفاده کند. چندی پیش شخصی از مجله ملی بازرگانی برای انجام مصاحبه نزد من آمده بود. هدف او تهیه مقاله درباره افرادی بود که در عنفوان جوانی به سرعت در کسب و کار خود پیشرفت می‌کنند و از نظر مالی مستقل می‌شوند. این گزارشگر معتقد بود که شانس یکی از دلایل به دست آوردن مال و ثروت در نوجوانی است. به او گفتم دلیل اینکه بعضی افراد در شروع کار به سرعت از نظر مالی، اجتماعی و سایر جهات پیشرفت می‌کنند آن است که نه تنها توانایی انجام آن را دارند، بلکه با شور و شوق به سوی هدف مشخصی در حرکتند و با دقت برنامه‌های آتی خود را تنظیم می‌کنند. هدف و برنامه ریزی مهمترین ابزار انسان به شمار می‌آید و به طور کلی ادامه زیستن را توجیه می‌کند. انسان یک موجود هدفجوست. وقتی به دنبال هدفی نباشیم، دلیلی برای تلاش نمی‌یابیم و در نتیجه مثل گندابی در جای خود راکت و بی حرکت می‌مانیم. در صورتی که طبیعت انسان اقتضا می‌کند که در تحرک و تکاپو باشد و یا در حال مرگ باشد و چیزی بین این دو وجود ندارد. همچنین به دست آوردن هدف فقط مورد نظر نیست، بلکه آدمی هنگامی که مقصودی را پیگیری می‌کند، نتایج تجارب ارزشمندی به دست می‌آورد و فرصت‌ها و امکاناتی برای خود و دیگران به وجود می‌آورد که هرگز تصور آن را هم نکرده است. هدف زنبور از نشستن روی گل استفاده از شهد آن است، اما با این کار موجب گرد افشانی و تکثیر آن نیز می‌شود. در حقیقت اهداف ساخته ذهن ما جهان را به گردش درآورده است. بدون هدف روح آدمی به پستی گراییده و احساس پوچی می‌کند و وقتی انسان هدفی نداشته باشد و فردای خود را همانند امروز بپندارد، به تدریج دلتنگ و افسرده می‌شود و برای اینکه چند لحظه‌ای در زندگی خود تنوعی ایجاد کند، به پرخوری و کارهای زائد می‌پردازد. تأثیر برنامه ریزی در سرنوشت انسان. تنها راه به وجود آوردن تغییرات مستمر در زندگی داشتن یک هدف دراز مدت است.
در سال 1953 گروهی از متخصصین دانشگاه ییل درباره تأثیر هدف در سرنوشت انسان به تحقیق و بررسی پرداختند. برای این منظور از دانشجویان فارغ التحصیل در یک کلاس مصاحبه‌ای به عمل آوردند و از آنان خواستند پرسشنامه‌ای را در زمینه اهداف آینده خود تکمیل کنند. فقط 3% از دانشجویان اهداف مشخصی داشتند و پرسشنامه را تکمیل کردند. این متخصصین 20 سال بعد در سال 1973 شرایط زندگی آن دانشجویان را بررسی کردند و متوجه شدند که 3% که دارای اهداف مشخصی بودند از نظر اجتماعی، روحی، شرایط خانوادگی و نسبت به 97% بقیه دانشجویان در شرایط بهتری قرار داشتند. چنین تفاوت فاحشی فقط در اثر تنظیم برنامه و مشخص کردن مسیر زندگی به وجود آمده است. اما چگونه میتوان این تفاوت بزرگ را توجیه کرد؟ شما وقتی هدفتان را مشخص میکنید، سیستم کسب موفقیت درون خود را فعال میکنید. بنابراین آنچه در جامعه میشنوید، میخوانید و مشاهده میکنید به هدف خود ربط میدهید. در حقیقت با برنامه دادن به دستگاه اعصاب به استقبال آن میروید و در نتیجه آن را ممکن میسازید. تمرین عملی. با انجام این تمرین متوجه خواهید شد که اگر ذهنتان را با هدف مورد نظرتان پیوند دهید، عملاً آن را به واقعیت تبدیل خواهید کرد. برخیزید و بایستید. پاهایتان را جفت کنید. دست راستتان را به طرف جلو راست و کشیده نگه دارید. یکی از انگشتانتان را به طرف جلو نشانه روید. به تدریج و بدون آنکه پای خود را خم کنید، به طرف راست بچرخید و این چرخش را تا آنجا که می توانید ادامه دهید. در نهایت حرکت خود را متوقف کنید و دقت کنید که انگشت شما به کدام سوی دیوار اشاره می کند و دوباره به حالت اولیه برگردید. اکنون چشمتان را ببندید و در عالم رؤیا مجسم کنید که دستتان را در مقابل نگه داشته و انگشت دست راست را به طرف جلو نشانه می روید. سپس تصور کنید که در حال چرخیدن هستید و از مقداری که واقعاً چرخیدید بیشتر بچرخید. بعد چشمتان را باز کنید و این عمل را بار دیگر به طور واقعی انجام دهید. با کمال تعجب متوجه خواهید شد که حدود 25 تا 50% بیشتر از بار اول چرخیده اید. زیرا با تمرینات ذهنی که بار دوم انجام داده اید، به تدریج با دادن پیام به دستگاه اعصاب بدن خود را برای چرخش بیشتری آماده کرده اید. وقتی هدفتان را مشخص کنید، واکنش‌هایی در ذهن و دستگاه اعصاب شما به وجود می آید که امکانات دسترسی به آن هدف را برایتان فراهم می کند. پس کافی نیست که فقط طریقه هدایت دستگاه اعصاب خود را بدانیم، بلکه برای حرکت به سوی هدفی خاص ایجاد انگیزه و اشتیاق ضرورت دارد. چگونه برای آینده خود برنامه ریزی کنیم؟ الف، پرسش و تحقیق. برای برنامه ریزی و تعیین هدف ابتدا باید به پرسش و تحقیق بپردازید و برای اینکه این عمل به نحو مؤثری انجام یابد رعایت نکات زیر ضروری است. هوشیارانه بپرسید. سوالات شما باید همه جوانب را در بر داشته باشد تا پاسخ به آنها موضوع را برای شما روشن کند. مثلا بپرسید چه کسی، کجا، چه موقع، چطور، چه چیزی. هرچه دقیق‌تر سوال کنید و اطلاعات بیشتری به دست آورید، مغزتان دقیق‌تر عمل می‌کند و برای به دست آوردن نتایج دلخواه نیازتان برطرف می‌شود. به علاوه درخواست خود را بهتر می‌توانید شروع کنید و آنها نیز بهتر می‌توانند به شما کمک کنند. حق به جانب و با اعتقاد سوال کنید. لحن و نحوه سوال کردنتان نشان می‌دهد که شما از مخاطب خود چگونه پاسخی را انتظار دارید. مثلا اگر برای تقاضای کمک بگویید تو اصلا نمیتونی به من کمک کنی، از لحن و طرز سوال شما میفهمد که شنیدن جواب منفی برایتان غیر منتظره نیست. به عبارت ساده، اعتقاد شما بر رفتار و اعتقاد او تأثیر میگذارد.
سوال خود را چنان محکم و با لحنی مثبت مطرح کنید که مخاطب ناگزیر به پاسخ مثبت باشد. از کسی سوال کنید که بتواند به شما کمک کند. یعنی شخصی که توانایی چنین کاری را داشته باشد. بسیاری افراد میل دارند کمک کنند اما قادر به این کار نیستند. مثلا اگر شما با آداب معاشرت آشنا نباشید و نزد کسی بروید که روابط اجتماعی مطلوبی ندارد، طبعا نتیجه‌ای نخواهید گرفت. آیا میتوان از کسی که بیش از 30,000 تومان در سال درآمد ندارد تقاضای 3 میلیون تومان قرض کرد؟ بنابراین باید از کسانی کمک بگیرید و سوالتان را مطرح کنید که استطاعت به پاسخ آن را داشته باشند. برای مخاطب خود پاداشی در نظر بگیرید. اگر فقط سوال کنید و منتظر پاسخی مناسب باشید، هوشیارانه سوال نکرده اید. وقتی چیزی را از کسی طلب می کنید، سعی کنید در درجه اول به تأمین نیازهای او بیندیشید. به عبارت ساده، باید اهل معامله باشید، زیرا منافع طرفین شرط است. در به دست آوردن پاسخ پافشاری کنید. از افراد مختلف و به اشکال مختلف تحقیق کنید و در این کار پشتکار داشته باشید. به شرکت‌ها و سازمان‌های گوناگون بروید و این کار را آنقدر ادامه دهید تا به نتیجه برسید. ب. اصول تنظیم هدف. درباره هدف‌هایتان چگونه فکر می‌کنید؟ آیا همیشه به اهداف خود رسیده اید؟ احتمالاً خیر. آیا همواره در راه رسیدن به هدف نتایجی به دست آورده اید؟ احتمالاً آری. زیرا در هر وضعیتی که باشید با نتایج کارتان روبرو هستید و کسب تجربه و بهره برداری از این نتایج است که راه را برای دسترسی به اهداف نهایی هموار می کند. به علاوه وقتی در راه هدف به نتایجی می رسید، یک اطمینان ناشی از رسیدن به آن هدف را به دستگاه اعصاب خود مخابره می کنید و در نتیجه از قبل امکانات وقوع آن را فراهم کرده اید. به طور کلی برای تنظیم اهداف نهایی و بهره برداری از نتایج اولیه اصول زیر را باید رعایت کرد. اهدافتان را به طور قاطع به زبان آورید. مطلبی را به زبان آورید که میل دارید تحقق پیدا کند. بسیاری افراد همیشه از وقایعی صحبت می کنند که به هیچ وجه میل ندارند به وقوع بپیوندند. مثلا وقتی میگویید میخواهم سیگار را ترک کنم، مغز و دستگاه اعصاب شما چنین برداشت میکنند که فقط در فکر ترک سیگار هستید و هنوز تصمیم قاطعانه‌ای برای آن نگرفته اید. بنابراین باید با لحنی مثبت و مصمم بگویید من سیگاری نیستم تا پیامی قطعی به دستگاه اعصاب خود مخابره کرده باشید. اهداف را دقیق و با احساس مطرح کنید. همانطوری که پیش از این گفته شد، باید بدانید که نتیجه کارتان چطور به نظر می رسد. چه احساسی را موجب می شود. بنابراین برای توصیف آنچه می خواهید از حواس پنجگانه خود استفاده کنید تا با اهدافتان هماهنگ شوید و زمینه را برای به تحقق پیوستن هدف مورد نظر فراهم کنند. با اجرای چنین روشی مغز و دستگاه اعصاب خود را آماده کرده اید تا هر کاری را برای به دست آوردن نتایج مورد نیاز انجام دهد. نتایج به دست آمده را همواره ارزیابی کنید. باید بدانید که پس از به دست آوردن اهداف و نتایج، موفقیت شما چگونه خواهد بود و چه احساسی خواهید داشت. چه خواهید شنید و چگونه به نظر خواهید رسید. اگر روشی برای دانستن این که به هدف رسیده اید یا نه نداشته باشید، چگونه می‌دانید که پیش از آن به آن هدف نرسیده اید؟ بعضی افراد در بعضی مواقع برنده‌اند اما احساس می‌کنند که بازنده می‌باشند، زیرا ملاکی برای سنجش خود نداشته و کارهای خود را پیگیری نمی‌کنند. بعضی‌ها در زندگی به اهداف خوبی رسیدند اما چون نسبت به آن بی‌توجه بودند، آن را موفقیت به حساب نیاوردند. وقتی از اشخاصی پرسیده می شود که چه هدفی برای آینده خود دارند، جواب کلی می دهند. مثلا می گویند پول بیشتری می خواهیم. این افراد احتمالاً پول زیادی دارند و به هدف خود رسیدند
اما چون ملاکی برای بررسی وضع خود ندارند و با دقت موقعیتشان را ارزیابی نمی‌کنند، از موفقیت خود بی اطلاع‌اند. کسانی مراجعه کرده و میگویند میل دارند در زندگی پیوسته خوشحال و شاد باشند. عنوان چنین مطالبی چون بسیار کلی است قابل ارزیابی نیست. شما باید در مورد برنامه‌های خود دقیق و روشن صحبت کنید تا جای هیچ گونه تردیدی وجود نداشته باشد. نتایج باید تحت کنترل شما باشد. باید مطمئن باشید که نتایج مورد نظرتان را در اختیار دارید و به دیگران متکی نیستید. نباید تردید داشته باشید که نتایج کار شما همه آنچه را که مستقیما از شما تأثیر می‌پذیرند منعکس می‌کنند. نحوه احساس و رفتارتان چگونگی تأثیر بر دیگران را تعیین می‌کند. اما مطمئن باشید که برای رسیدن به هدف ملزم به تغییر دادن دیگران نیستید. بالعکس فقط باید بر احساسات و رفتار خود حاکم باشید. عاقبت کار را در نظر بگیرید. هنگامی که هدفی را برنامه ریزی می کنید، باید به نتایج آن در دراز مدت بیاندیشید. اگر می خواهید از نظر مالی به سرعت پیشرفت کنید، باید مشکلات آن را هم بپذیرید. و یا اگر می خواهید بهترین پدر و مادر دنیا باشید، باید زحمات زیادی را متحمل شوید. هنگام برنامه ریزی به دشواری‌های آن فکر کنید و بدون احساسات آن را تنظیم کنید تا قابل اجرا باشد و موجب خوشحالی شما شود. برای اینکه از عاقبت اهداف و نتایج کار خود باخبر شوید، بهترین روش آن است که فرض کنید قبلاً آن را به دست آورده اید و تأثیرات آن را بر خود، دوستان و خانواده خود به هنگام پیگیری و بعد از به دست آوردن آن ملاحظه و مجسم کنید. پس از آن که به نتایج دلخواه رسیدید، چگونه فردی خواهید شد؟ آیا همکنون در جهت اهداف اجتماعی و مالی و معنوی خود در حال حرکت هستید؟ آیا آنچه در ضمیر خود به دنبال آن بوده اید به دست آورده اید؟ اگر چنین است، هدف شما مشخص و قابل اجراست. جیم، هدفها را به واقعیت تبدیل کنید. تمرین عملی. اگر در کاری موفقیت خود را حتمی می‌دانستید، چه می‌کردید؟ بسیاری از مردم به هدفهای کلی می‌اندیشند. مثلا می‌گویند که هدفشان در زندگی به دست آوردن پول بیشتری است، به طوری که پیش از این گفته شد انسان در تعیین هدفهای خود باید به طور دقیق و مشخص عمل کند، زیرا سیستم کامپیوتر بدن نسبت به هدفهای کلی واکنشی نشان نمی‌دهد. اکنون یک قلم و کاغذ بردارید و با توجه به مراحل 11 گانه زیر فهرستی از اهداف خود را تنظیم کنید. توجه داشته باشید وقتی اهداف خود را با قلم و کاغذ از درون خود به دنیای خارج منتقل می کنید، کار مهمی انجام داده اید. 1. رؤیاها و آرزوهای خود را از اینکه چه می خواهید باشید، چه کار می خواهید بکنید و آنچه را که می خواهید داشته باشید مشخص کنید و به روی کاغذ بیاورید. هیچ محدودیتی برای آن قائل نشوید و به این فکر نباشید که چطور آن را به دست خواهید آورد. حدود 10 تا 15 دقیقه بدون آنکه قلم را از روی کاغذ بردارید، به هر کجا که میل دارید سفر کنید و هر کسی را که دوست دارید ببینید و هر چه را علاقه دارید به دست آورید. شما می توانید یک صفحه را به هدفهای مالی و صفحات دیگر را به هدفهای اجتماعی، مذهبی، خانوادگی و غیره اختصاص دهید و به خاطر داشته باشید که همه چیز در دسترس شماست، زیرا شناخت هدف اولین قدم برای به دست آوردن آن است. اجازه دهید ذهنتان آزادانه به هر سو حرکت کند، زیرا محدودیت‌های زندگی ساخته و پرداخته ذهن و تصورات شماست. اکنون بدون در نظر گرفتن این محدودیت‌ها، تصورات خود را نسبت به توانایی‌ها و در نتیجه آینده‌تان تغییر دهید. لیستی را که تهیه کرده اید بدون در نظر گرفتن هیچ محدودیتی باید شامل هدف‌های شما در 2، 5، 10 و 20 سال آینده باشد. مثلا میل دارید کجا زندگی کنید، چقدر پول داشته باشید،
چه کاره باشید و بچه‌های شما در چه شرایطی باشند، کجا بروید، چه کسی را ملاقات کنید. اکنون کتاب را کنار بگذارید و لیست خود را کامل کنید. پس از تهیه این لیست ببینید که آیا هدفهایتان را در زمینه‌های اجتماعی، مالی، معنوی، خانوادگی و روانی در نظر گرفته اید. بعضیا ممکن است بگویند که نمی‌دانند چه می‌خواهند و هدف مشخصی را فعلا در نظر ندارند. اگر شما همین چنین هستید، به اطراف خود و به افراد موفق بنگرید و آماده باشید که شور و شوقی در دلتان به وجود آید. به علاوه با بررسی ایده های نو می توانید هدفهای خود را تعیین کنید. 2. اکنون لیست بزرگی از هدفهای خود را در دست دارید. نگاهی به آن بیاندازید و برآورد کنید که چه وقت امکان دسترسی به آنها را پیدا خواهید کرد و تاریخ هر یک را در جلوی هدف مورد نظر یادداشت کنید. زیرا این مهم است که چه مقدار وقت برای آنها در نظر گرفته اید. با نگاهی دوباره بررسی کنید که به طور کلی چگونه برنامه‌ای برای خود تدارک دیده اید. بعضی افراد بیشتر برنامه‌هایشان کوتاه مدت است و در رابطه با امروز، هفته آینده و یا حد اکثر ماه و یا سال آینده است. و برخی دیگر هدف‌های بسیار بلند مدتی دارند. اگر هدف‌هایتان کوتاه مدت است، بهتر است در مورد توانایی‌ها و امکانات خود در آینده فکر کنید و آنها را هم به حساب آورید. اما اگر بیشتر برنامه‌هایتان دراز مدت است، بهتر است آنها را به یک سلسله کارهای جداگانه و قابل اجرا تقسیم کنید، به طوری که آسان‌ترین بخش آن در مرحله اول قرار گیرد. با حیرت متوجه خواهید شد که تغییرات انجام شدنی تر از آن است که به نظرتان می آمد. به خاطر داشته باشید که یک سفر طولانی با اولین قدم ها شروع می شود و این مهم است که از اولین و آخرین قدم با اطلاع باشیم. بار دیگر به لیست خود نگاه کنید. آیا بیشتر هدفهای شما بلند مدت است و یا کوتاه مدت؟ سعی کنید در این مرحله بین هدفهای بلند مدت و کوتاه مدت توازن برقرار کنید. 3. در این مرحله 5 هدف مهم خود را در سال جاری مشخص کرده و یادداشت کنید. اینها باید ایدئال ترین و پر اهمیت ترین امیال و آرزوهای شما باشند تا در شروع کار آن انگیزه لازم را در شما به وجود آورند و موجب شود تا تمام توانایی‌های خود را برای رسیدن به هدف به کار برید و سپس در چند جمله اهمیت این هدف‌ها را در زندگی خود مشخص کنید. روزی یکی از استادانم به من گفت که اگر برای انجام هر کاری دلیل کافی در ذهن داشته باشیم، قطعاً قدرت انجام آن کار را خواهیم داشت. هدف ما برای انجام هر کار بسیار قوی‌تر و نیرومندتر از اصل چیزی است که به دنبال آنیم. بنابراین برای هدفهای خود باید دلیلی داشته باشیم. برای به دست آوردن چیزی صرفاً علاقه کافی نیست، بلکه باید در انجام آن متعهد باشیم و خود را سزاوار رسیدن به آن بدانیم. هر کسی در زندگی خود خواسته هایی دارد که فقط برای مدت کوتاهی به آن دل می‌بندد. برای آنکه به هدفهای خود برسید، باید آماده و متعهد باشید و تمام بهای آن را بپردازید و دشواری‌های آن را تحمل کنید. به علاوه هدف شما باید کاملا مشخص باشد. مثلا اگر بگویید که میل دارید روزی ثروتمند شوید، مغز شما هیچ گونه برداشتی از این هدف ندارد، زیرا کامپیوتر بدن به اطلاعات دقیقی نیاز دارد. باید مشخص کنید که چرا می‌خواهید ثروتمند شوید و ثروت از نظر شما چه مفهومی دارد تا تحرک لازم را به دست آورید. به عبارت ساده، دانستن اینکه چرا کاری را انجام می‌دهید بسیار مهمتر از آن است که چگونه آن را انجام می‌دهید. اگر همیشه کلمه چرا را در ذهن خود داشته باشید و با آن جواب دهید، روش و دلیل انجام هر کاری را معین خواهید کرد. و اگر دلیل کافی برای آن داشته باشید، خود را ملزم به انجام آن خواهید کرد. بنابراین کتاب را کنار بگذارید و 5 هدف خود را در سال جاری تعیین کنید. در چند جمله شرح دهید که چرا به هر قیمتی حاضرید به این هدفها برسید. 4.
اکنون که 5 هدف خود را مشخص کرده اید، آن را با اصول تنظیم هدف ارزیابی کنید. الف. آیا اهداف شما به طریقه مثبتی مطرح شده‌اند؟ ب. آیا ارتباط با حواس 5گانه مشخص شده است؟ جیم. آیا برای سنجش این اهداف ملاک مشخصی در ذهن خود دارید؟ دال. احساسات خود را درباره این اهداف بیان کنید. چه می‌بینید؟ چه می‌شنوید؟ و چه حال و هوایی احساس می‌کنید؟ آیا پس از رسیدن به این هدف‌ها می‌توانید آنها را حفظ کرده و تحت کنترل داشته باشید؟ آیا آنها مورد پسند شما و دیگران هستند؟ اگر هدف‌های شما با شرایط یاد شده تناقض دارد، باید آنها را آنقدر تغییر دهید تا تناسب لازم به دست آید. 5. امکانات و وسایلی را که برای رسیدن به هدف فوق در دسترس دارید و می‌تواند به شما کمک کند را در یک لیست یادداشت کنید. وقتی یک پروژه ساختمانی را شروع می‌کنید، ابتدا باید بدانید که چه ابزاری در دست دارید. برای ساخت یک دیدگاه با قدرت و روشن نسبت به آینده نیز نیاز به امکانات و وسایل دارید. بنابراین قبل از هر چیز امکانات و منابعی را که در اختیارتان است، از قبیل تحصیلات، منابع مالی، دوستان، وقت، انرژی و غیره را در یک لیست مشخص کنید. اکنون با شناخت امکانات و منابع، مهارت‌های جسمی و روحی خود را مجهز کنید تا به سوی هدفتان گام بردارید. لیست منابع و امکانات شما چگونه به نظر می‌رسند؟ آیا بیش از آنچه تصور می‌کردید امکانات در اختیار دارید؟ بیشتر مردم نسبت به توانایی‌ها و امکانات خود بی‌توجه‌اند و در نتیجه از آن در جهت بهتر کردن زندگی خود بهره نمی‌گیرند. 6. اکنون از شما می‌خواهم که 3 تا 5 نمونه از کارهایی را که در انجام آن موفق بوده‌اید را یادداشت کنید. این کارها می‌تواند در زمینه ورزش، کسب و کار، شرایط مالی و یا حتی رابطه شخصی و خانوادگی باشد. سپس در چند جمله شرح دهید که چه کرده اید تا در کار خود این چنین موفق شده اید و از چه امکانات و منابعی به چه صورت بهره گرفته اید. سپس بررسی کنید که برای رسیدن به هدفهای مورد نظرتان چه خصایص و مشخصاتی باید داشته باشید و خلاصه چگونه شخصی باید باشید. آیا تحصیلات زیاد و یا انضباط فراوان نیاز داشته و یا از وقت خود بیشتر استفاده کنید؟ مثلا اگر میل دارید رئیس شورای شهر شوید، در چند جمله شرح دهید که چه نوع شخصی با چه خصوصیاتی میتواند با جلب نظر مردم انتخاب شود. تاکنون درباره موفقیت چیزهای زیادی شنیده‌ایم، اما درباره اجزای به وجود آورنده آن از قبیل عقاید، رفتار و نگرش‌ها اطلاعات زیادی نداریم. اگر شما عناصر تشکیل دهنده چیزی را در اختیار نداشته باشید، چطور می‌خواهید از ترکیب آن چیز مورد نظر را به دست آورید؟ بنابراین قلم را بردارید و چند پاراگراف و یا صفحه در مورد عقاید، شور و شوق، روش‌ها، استراتژی، انرژی، انضباط، نگرش‌ها و مهارت‌ها و به طور کلی حالات و خصوصیاتی که برای رسیدن به هدف خود باید داشته باشید بنویسید. 7. یکی از روش‌های مقابله با عواملی که در گذشته موجب محدودیت شما شده، شناخت آنهاست. بنابراین آنچه را که در حال حاضر مانع رسیدن شما به هدفتان می شود در چند پاراگراف شرح دهید. شخصیت خود را مورد تجزیه و تحلیل قرار دهید و بررسی کنید چه عواملی در گذشته مانع پیشرفت شما بوده است. آیا برنامه‌ریزی نداشته اید یا در اجرای آن موفق نبوده اید و یا سعی کرده اید چند کار را همزمان انجام دهید؟ همچنین بدترین رویدادی را که تجسمات روحی شما را تحت تأثیر قرار داده و در نتیجه مانع حرکت و اقدام شما شده است را به یاد آورید. اینک کتاب را کنار بگذارید و تمام عواملی را که مانع پیشرفت شما در گذشته شده است بر روی کاغذ شرح دهید تا بتوانید از تکرار آن در حال حاضر و در آینده جلوگیری کنید. به طوری که پیش از این گفته شد، عامل تضمین کننده موفقیت کار و عمل است و در این مرحله با یک برنامه
قدم به قدم نیاز داریم تا راهنمای ما باشد. برای احداث یک خانه بجز مصالح ساختمانی به طرح و نقشه نیازمندیم تا جایگاه هر کاری را نشان داده و ضمناً مشخص کنید چه کاری مکمل و تقویت کننده بخش دیگر است. به همین ترتیب برای دست یافتن به یک هدف به برنامه‌هایی نیاز داریم که مراحل مختلف را قدم به قدم و به ترتیب به ما نشان دهد. اگر برای رسیدن به هدفهای خود نمی‌توانید برنامه مناسبی تنظیم کنید، کسی را که قبلا با آرزوهای شما رسیده باشد مدل و الگوی خود قرار دهید و پس از آنکه هدف نهایی خود را دقیقاً مشخص کردید، قدم به قدم به عقب برگشته و مراحل مختلف آن را مشخص کنید. مثلا اگر می‌خواهید از نظر مالی وضعیت بسیار خوبی داشته باشید، می‌توانید مدیر شرکتی شوید که در آن مشغول کار هستید و برای آنکه مدیر شرکت شوید، ابتدا باید معاون شرکت باشید و برای آنکه پست معاونت را به دست آورید، باید مشاور سرمایه‌گذاری شرکت باشید و به همین ترتیب پایین بیایید تا به کاری که همین امروز مشغول آن هستید برسید. ممکن است همین امروز لازم باشد کتابی را درباره روش‌های استقلال مالی تهیه کرده بخوانید تا دلایل موفقیت افراد را در کسب مال و ثروت بشناسید. و یا شاید امروز لازم باشد حساب پسندازی افتتاح کنید و یا اگر می‌خواهید یک بازیگر تئاتر شوید، امروز، فردا، هفته آینده، ماه آینده کارهایی را به ترتیب باید انجام دهید. اگر قدم به قدم از هدف نهایی به عقب برگردید، می‌توانید مسیر دقیقی از هدف خود را تا آنچه می‌توانید امروز انجام دهید ترسیم کنید. و همواره برای طراحی و برنامه‌ریزی کارهای خود عواملی را که تاکنون مانع پیشرفت شما شده است به خاطر داشته باشید و در شروع کار رفع آنها را به عنوان سکوی پرشی برای دستیابی به تمایلات خود به حساب آورید. 8. اولین پیش‌نویس برنامه‌ریزی را با حوصله و قدم به قدم برای دستیابی به هدف خود طراحی کنید و به خاطر داشته باشید که برای شروع کار باید از خود سوال کنید که چه کارهایی را باید به ترتیب انجام دهید تا به هدف خود برسید و یا چه عواملی تا کنون مانع از دسترسی به خواسته هایتان بوده و همینطور می توانید آن را برطرف کنید و مطمئن باشید که این برنامه همان چیزی است که می توانید همین امروز انجام دهید. بنابراین اولین قسمت فرمول موفقیت نهایی خود را تکمیل کرده اید. زیرا نتایج کار در دراز مدت و کوتاه مدت کاملا مشخص شده است. همچنین می‌دانید که کدام یک از خصوصیات اخلاقی موجب تقویت و کدام یک موجب محدودیت شما شده‌اند. اکنون باید کوتاه‌ترین راه برای رسیدن به هدف خود را انتخاب کنید و آن الگو قرار دادن کسی است که آنچه شما می‌خواهید انجام دهید قبلا انجام داده است. 9. افرادی را که مدل و الگوی خود قرار می دهید می توانید از دوستان، آشنایان و یا چهره‌های معروف جامعه باشند که شما شاهد موفقیت‌های بزرگ آنان بوده اید. همین حالا نام 3 تا 5 نفر از کسانی را یادداشت کنید که آنچه می خواهید به دست آورید آنها قبلا به دست آوردند و همچنین در چند کلمه شخصیت و رفتاری که موجب چنین موفقیتی شده است را نیز بنویسید. اکنون چشمتان را ببندید و مجسم کنید که هر کدام از این افراد می‌خواهند شما را برای رسیدن به هدفتان راهنمایی کنند. توصیه‌هایشان را طوری یادداشت کنید که گویی شخصاً با شما صحبت می‌کنند و نام هر کدام را در مقابل توصیه‌ها یادداشت کنید. این روش می‌تواند بهترین کمیته مشاوره را برای آینده شما تشکیل دهد. عدنان خاشقی آرزو داشت که روزی بازرگان ثروتمندی شود. به همین جهت راکفلر ثروتمند معروف را الگوی خود قرار داد و به هدف خود رسید. زیرا شخصی را الگوی خیش قرار داد که او راه را قبلا طی کرده بود. استیون سپیلبرگ افرادی را در استودیو یونیورسال الگو قرار داد و خیلی زود در کار هنری خیش موفق شد. به طور کلی هر شخص موفقی یک مربی و یا الگویی در پیش روی دارد که او را در مسیر مناسب راهنمایی می‌کند. این مربی‌ها می‌توانند دوستان موفق شما، شخصیت‌های ملی و هر شخصیت دیگری باشند. 10. تمام اهداف خود را به هم ربط دهید تا موجب تقویت یکدیگر شوند. بهترین روش آن است
که یک روز ایدئال را در ذهنتان مجسم کرده. دقت کنید آن را چطور شروع کرده اید، با چه اشخاصی برخورد داشته اید و کجا بوده اید. و در آخر آن روز ایدئال احساس خود را هنگام رفتن به بستر مشخص کنید. سپس یک قلم و کاغذ بردارید و آن را دقیقاً شرح دهید. به خاطر داشته باشید تمام نتایج، اعمال و حقایقی را که تجربه می کنیم از ذهن تراوش می کند. 11. برای اینکه محیطی کاملا ایدئال برای خود به وجود آورید، اجازه دهید ذهنتان بدون هیچ محدودیتی به هر سو حرکت کند و مانند سلطانی که بر همه چیز حاکم است، هر چه می‌خواهید برای خود فراهم کنید. مثلا در چنین شرایطی در کجا میل دارید باشید؟ در کنار دریا، در جنگل و یا در دفتر کار؟ چه ابزاری را دوست دارید در اختیار داشته باشید؟ قلم، کامپیوتر، تلفن و یا ضبط صوت؟ چه افرادی را میل دارید در کنارتان باشند تا در به دست آوردن آرزوها کمکتان کنند؟ اگر شما تصویر روشنی از یک روز ایدئال را در ذهن ندارید، چگونه می‌خواهید آن را به وجود آورید؟ و یا اگر محیط دلخواهتان را نمی‌توانید در ذهن مجسم کنید، چگونه در جستجوی آن هستید؟ زیرا آنچه در دنیا با آن روبرو هستید، ناشی از تغییرات دنیای درون شماست. به خاطر داشته باشید که مغز برای فرمان دادن به دستگاه اعصاب به یک رشته علایم روشن و مشخص نیاز دارد. انجام مراحل 11 گانه فوق بسیار مفید و مؤثر است. این کار را در آینده هم در فواصل معین انجام دهید و امتحان کنید که آیا همان هدفها را در ذهن دارید، زیرا هدفها همیشه در حال تغییرند و آدمی باید انعطاف پذیر باشد و راه‌های جدیدی را جستجو کند. در پایان این بخش یادآوری مطالبی ضروری به نظر می رسد. آدمی در زندگی آینده خود در هر صورت با نتایجی روبروست و اگر هدفها و نتایج مشخصی در ذهن نداشته باشید، شخص دیگری این برنامه را به ذهن او می دهد و یا به عبارت ساده، اگر شما برنامه‌ای برای زندگی خود ندارید، فرد دیگری برنامه خود را به شما تحمیل می کند. انجام دادن این تمرینات ممکن است به ظاهر مشکل باشد، اما باور کنید که ارزش انجام آن را دارد. به علاوه هرچه پیش روید ساده تر می شود. یکی از دلایل این که همه در زندگی به موفقیت‌های بزرگ نمی رسند آن است که موفقیت معمولاً چهره خود را در پشت کار سخت پنهان می کند. بنابراین توان فردی خود را به کار گیرید و با حوصله خود را موظف به انجام این تمرینات کنید و به یاد داشته باشید که در دنیا دو نوع سختی وجود دارد. یکی سختی نظم و ترتیب، دیگری سختی افسوس و پشیمانی. اما نظم و ترتیب 1 گرم و پشیمانی 1 تن وزن دارد. ضمناً هدفهایتان را در فواصل معین در نظر مجسم کنید و با آن عظمت و روشنی ببخشید. به این طریق به سیستم کامپیوتر بدن خود از قبل برنامه بدهید تا دستگاه اعصاب برای به ثمر رساندن اهدافتان آماده شود.